افسانه شتر و خر. بود نبود کاروانی بود. دشت و صحرا و کل بیابان را طی کرده به یک مملکت دور میرفت. از آن بعد یک شتر و یک خر بعد سفر دور درازی کاروان خیلی مانده شدند. تدبیر کرده عقب ماندند. جان ما خلاص شد گفته آن طرفتر رفتند و مرغزار وسیع سبز خرم را دچار آمده خرسند شده چریده گشتند. شکمشان سیر شد، غمشان دور شد. خر فربه و لنده شده شادیکنان خود را به زمین میپرتافت و غیل میزد. باز از جایش خسته صد تا سری مرغزار چرخه زده میدوید. اوی شتر جان، فریاد زد خر روزی، من حاضر مست شدم، سرود خواندن میخواهم. تو چی گفتی ایستادی؟ گفت شتر به واهمه افتاده. آواز نبران خود فکرها اثرت دور کن که به سر ما یگان بلا میاری. اوه دوستی عزیز، گفت خر، سرود نخوانم دلم تارس کفته میرود. خر به گفت شتر گوش نکرده به تمام آوازش گرد اطراف را به عرضه انداخته هنگاس زد. هنگاس خر به گوش کاروانیان رسید و از همان نزدیکا میگذشتند. در اینجا خر از کجا پیدا شده باشد؟ گفته آنها دو کس را به کافتکان روانه کردند. آمده خر و شتر را آفتاب بهش کاروان گرفته بودند. کاروانیان چیزی چاره بسیاری به شتر بار کرده دو کسه به خر سوار شده کاروان را به راه انداختند. من نگفتم به سر ما یگان بلا میاری، تو گوش نکردی. گفت شتر به خر زیر باری وزین به زور قدم مانده. خر چیزی نگفت. بعد ناگاه فکر به سرش آمد و خود را به زمین پرتافت. کاروانیان هرچند کردند خر را خیزانده نتوانستند. خری بیچاره کسل شد که بر این گفتند کاروانیان. خری نقد پرتافته رفتن حیوان یک روز کرده بردن در کار. اما معصیت کرده خر را به پشت شتری آشنایش بار کردند. کاروان از پیره باریک کوهی میگذشت. پایان جاری هستگش دریای کلان جاری بود. همه شتر سری خود را بالا کرده گفت ای خرجان، همون سرود دلنواز تو به یادم آمد. مقام فارمی هم از گوشم نمیرود. من مست شده ایستادم، رقص کردم میخوام. اوه هرگز این طور نکن، التماس کرد خر به دهشت افتاده. اینجا جای رقص نیه، به حال من رحم کن. نیم من دیگر طاقت کرد نمیتونم. گفت شتر به آهنگ رقص پشتش را به حرکت آورد. همان دم از بالای شتر خر پریده رفت و به قعر جری افتاد. آبی تیز کوهی جسد او را به خرسنگ ها زده گرفته بود.